سربازان کهنه‌کار، رزومه و مصاحبه که بیشتر مورد توجه قرار گرفته است. نکاتی را برای موفقیت در خدمت سربازی ارسال کنید که به شما کمک می‌کند برای خانواده خود ارائه دهید. انتقال از خدمت سربازی به زندگی غیرنظامی می‌تواند چالش برانگیز باشد، اما با طرز فکر و استراتژی مناسب، کهنه سربازان می‌توانند با موفقیت خانواده‌های خود را تامین کنند. اهمیت این پیشرفت حرفه‌ای در زیر شامل تحقیقات مادام‌العمر از یک همکار کهنه‌کار با دیدگاه‌های کارآفرینی غیرمتعارف و موفقیت در زندگی است. اگر به موانع فعلی برخورد نکنم، همه ما گاهی تجربه می‌کنیم. من از نظر مالی آزاد خواهم بود. ممکن است به زمان بیشتری نیاز داشته باشم. اما اجرای بسیاری از نکات ذکر شده در پروفایل من قطعاً موفقیت حرفه‌ای و آزادی مالی را برای شما به ارمغان می‌آورد اگر اقداماتی را برای اجرای تمام تحقیقات در اینجا انجام دهید. ارزش تمام این اطلاعات بیش از 85,000 هزینه برای آموزش، مربیان و عضویت در تیم‌ها است. لذت ببرید و بدانید همیشه چیزهای بیشتری برای یادگیری وجود دارد. همچنین باید تمام آنچه را که میشنوید بررسی کنید و اقدامات را به گونه‌ای سفارشی کنید که بر اساس شرایط خاص شما بهترین باشد. این به این دلیل است که هر فردی شرایط متفاوتی دارد. بنابراین شما بهترین کسی هستید که نقاط قوت، ضعف و جزئیات پیچیده موقعیت خود را می‌دانید. بنابراین بهترین، راحت‌ترین، کارآمدترین و مؤثرترین اقدامات را برای شما بهتر می‌دانید. کهنه سربازان دارای نقاط قوت زیادی هستند که از نظر حرفه‌ای ارزشمند هستند. مطمئن شوید که این نقاط قوت را درک کرده اید. این نقاط قوت و سایر نقاط قوت را در یک مصاحبه به اشتراک بگذارید و آنها را در رزومه حرفه‌ای خود فهرست کنید. نقاط قوت کهنه سربازان: مهارت‌های رهبری. نظامیان دوره‌های سطح بالا و آموزش و همچنین تجربه عملی رهبری تیم‌ها و گرفتن تصمیمات دشوار تحت فشار را دریافت می‌کنند. آنها در موقعیت‌های چالش برانگیز عالی هستند و دیگران را تشویق می‌کنند و انگیزه می‌دهند تا آنها را برای رسیدن به یک هدف مشترک دنبال کنند. رهبری همچنین یک پیرو عالی است. آنها به طور مؤثر از دیگران پیروی می‌کنند و به اطرافیان خود الهام می‌بخشند و به آنها کمک می‌کنند تا به اهداف و مأموریت به طور کلی دست یابند. نظامیان چشم اندازی عالی دارند. وقتی رها می‌شود، اغلب چیزهایی که غیر ممکن هستند، با تلاش و فداکاری زیاد به واقعیت تبدیل می‌شوند. مدیریت پروژه. ارتش با موفقیت پروژه ها را در یک جدول زمانی، بودجه و محدوده مشخص برنامه ریزی، اجرا و تکمیل می کند. آنها بر کارایی، اثربخشی و کاهش موانع تمرکز دارند. آنها اقداماتی را برای رسیدن به یک هدف مشترک انجام می دهند. مدیریت برنامه. نیروهای نظامی قادر به نظارت یا هماهنگی پروژه‌های متعدد برای دستیابی به اهداف استراتژیک هستند. اغلب در سنین جوانی مسئولیت‌های بزرگی به آنها داده می‌شود. این سطح از مسئولیت به آنها اجازه می‌دهد تا در دنیای بیرون برتری داشته باشند و به آنچه دیگران نتوانستند دست یابند. آنها با مهارت‌های رهبری خود می‌توانند به طور مؤثر اقدامات مدیریت برنامه را انجام دهند و از موفقیت کارکنان، پروژه‌ها،
مشتریان و صنف آن زیر چتر آن برنامه اطمینان حاصل کنند. اگر می‌خواهید کسی روی انجام کار متمرکز باشد، اعضای نظامی این کار را انجام خواهند داد و آن را به روشی درست و بدون برش کوتاه انجام خواهند داد. مدیریت زمان. اعضای نظامی مدیریت زمان را از طریق چالش‌های دائمی که بر سر آنها قرار می‌گیرد یاد می‌گیرند. آنها ظرفیت سازگاری و انجام کارها را بدون توجه به سختی‌ها با توجه زیاد به جزئیات و چشم به راه کاهش اشتباهات می‌آموزند. این به این دلیل است که برای ما وقتی شما اشتباه می‌کنید مردم می‌میرند. خطرات آنقدر زیاد است که ما یاد می‌گیریم فقط در سطح بالایی با دقت فوق‌العاده عمل کنیم. از طریق تکرار ما به طرز غیرممکنی کارآمد و مؤثر می‌شویم. بنابراین نظامی مهارت‌های مدیریت زمان عالی را به دست می‌آورد که به آنها اجازه می‌دهد اقدامات را اولویت بندی، برنامه‌ریزی و به کارآمدترین و مؤثرترین کارها انجام دهند. آنها سطوح بالایی از بهره وری را برای دستیابی به وظایف پیچیده در بازه‌های زمانی کاهش یافته با ریسک بالا حفظ می‌کنند. مهارت‌های رهبری آنها همچنین به آنها این امکان را می‌دهد که بدانند چه زمانی تفویض اختیار بهترین گزینه برای موقعیت است. نظامیان از نقاط قوت و ضعف خود و دیگران آگاه هستند. این به آنها اجازه می‌دهد تا اقدامات را اولویت بندی کنند و کار را بهترین نحو محول کنند. اگر ارتش را برای ایفای نقش‌های رهبری آزاد کنید، به نتایج بسیار مؤثری دست خواهید یافت که ممکن است شما را شگفت زده کند. تصور همه چیزهایی که در ارتش آموختیم برای غیرنظامیان دشوار است. بسیاری از آن در لحظات سخت آموخته شد. ما در لحظاتی که حواس‌پرتی و خطرات بالایی دارند برتر هستیم. ما حس بالایی برای زمان و مدت زمان طول می کشد. ما به طور منظم برای موقعیت‌های چالش برانگیز تمرین می کنیم و تجربه می کنیم. این امر باعث می شود که ارتش بتواند در لحظاتی با سطوح بالایی از مسئولیت‌ها سرآمد باشد. نظامیان بر مأموریت ما و مردم ما متمرکز هستند. ما دائما موانع را درک می کنیم و بر موانع غلبه می کنیم و در عین حال متوجه تأثیرات نامحدود تصمیماتمان بر دیگران و همچنین نتایج بسیاری از اقداماتمان هستیم. هیچ تصمیم گیرنده‌ای دقیق تر از یک عضو خدمت سربازی پیدا نمی کنید. ما بی‌وقفه به تأثیر تصمیماتمان فکر می کنیم. ما بی پایان برای بهبود تلاش می کنیم. ما بی‌وقفه تلاش می کنیم که فداکارانه به دیگران کمک کنیم. سازگار و انعطاف پذیر. ارتش نسبت به تغییرات غیرمنتظره در برنامه‌ها و اولویت‌ها انعطاف پذیر است. آنها به سرعت با موقعیت‌ها و محیط‌های جدید سازگار می‌شوند. به همین دلیل آنها سریع یاد می‌گیرند. اگر به سرعت تعدیل نشوند، خطرات آن زیاد است. نظامیان سریع روی پای خود هستند و برای دستیابی به اهداف، مشکلات را خلاقانه حل می‌کنند. آنها قادر به تغییر رفتار و رویکرد خود برای تطبیق با نیازهای مأموریت هستند. آنها با موقعیت‌ها، محیط‌ها و شرایط جدید سازگار می‌شوند. نظامیان نسبت به اقدامات انجام شده منعطف، روشن فکر، سازگار و استراتژیک هستند. این ویژگی‌ها به آنها کمک می‌کند تا چالش‌ها را با انعطاف پذیری و موفقیت بیشتر پشت سر بگذارند. ارتجاعی
سربازی در سنین جوانی سطوح بالایی از مسئولیت و قرار گرفتن در موقعیت‌های چالش برانگیز را تجربه می‌کند. این به آنها اجازه می‌دهد تا هوش هیجانی، مهارت‌های حل مسئله، قابلیت‌های فیزیکی سخت و انعطاف پذیری در سختی‌ها را به دست آورند. آنها با شرایط سخت کنار می‌آیند و از شکست‌ها و سختی‌ها عقب نشینی می‌کنند. نظامیان در شیوهی که نگرش مثبتی به زندگی دارند که به آنها و دیگران کمک می‌کند تا بر موانع غلبه کنند و شرایط دشوار را پشت سر بگذارند، انعطاف پذیری را نشان می‌دهند. نیروهای نظامی پویا هستند و در هر کاری که انجام می‌دهند همیشه به جنگجویان قوی‌تر و عاقل‌تر تبدیل می‌شوند. آنها هر کاری را که انجام می‌دهند با توجه شدید به جزئیات تمرین می‌کنند. آنها به دلیل سخت کوشی برتر هستند. آنها به دلیل فداکاری در مأموریت عالی هستند. آنها به دلیل تمرکز فداکارانه برای دستیابی به نیازهای دیگران نسبت به سختی‌های شخصی خود برتری می‌یابند. نظامی فقط تسلیم نشو. این قدرت تاب‌آوری است. روزی آنها راهی برای پیروزی پیدا خواهند کرد. توجه به جزئیات. تمرین نظامی سطح بالایی از توجه به جزئیات در تمام کارهایی که انجام می‌دهند. تمرکز نظامی بر روی دقت. نظامیان به دنبال کمال هستند زیرا وقتی کامل نباشند مردم می‌میرند. نظامیان توجه به جزئیات، مهارت‌های تفکر انتقادی و ظرفیت حسی قوی برای تفکر روی پای خود را یاد می‌گیرند. نظامیان همه این کارها را در حالی انجام می‌دهند که اخلاق، روحیه و مأموریت را نیز در نظر می‌گیرند. نظامی وضعیت را با منطق و قلب ارزیابی می‌کند. نظامی تمام جزئیات و تأثیر آنها بر دیگران را می‌بیند. ممکن است کسی تعجب کند که چگونه کاری را که انجام می‌دهند. به نظر من آنها به موفقیت دست می‌یابند زیرا در چنین موقعیت‌های بالایی عمل می‌کنند، موقعیت‌های زیادی را با تکرار زیاد تمرین می‌کنند و همه چیز را در لحظات کمبود خواب، غذا، آب، راحتی یا چیزهای دیگر تجربه می‌کنند. به این ترتیب وقتی در شرایط سخت به نظر می‌رسد که زندگی کند می‌شود. لحظات چالش در ذهن شما آهسته است. اقدامات شما در آن چند ثانیه کند است تا لحظاتی عالی باشد. این لحظات به خوبی برای آن آماده شده است. ارتش دارای تمرکز عمیق و تمرکز در مصیبت است. ممکن است کسی بگوید همه اینها هم نعمت است و هم لعنت. این سطح از جزئیات و شدت می تواند هر کسی را دیوانه کند. نظامی اطلاعات را به شدت سازماندهی می کند. نظامیان همیشه به دنبال بهبود فرآیندها و خودشان هستند. گاهی اوقات نمی‌فهمم چرا یک نهاد میگوید ما به تغییر اعتقاد نداریم. این راهنما یا راهنما را بهروز رسانی نکنیم تا مطمئن شود پیوندها بهروز هستند، اطلاعات هنوز دقیق هستند و محتوا مؤثرترین است. چرا نهادها به جای اینکه فعالانه سازنده باشند و برای بهبود فرآیندها وقت بگذارند، میگویند خسته باش و هیچ کاری نکن؟ هشدار میدهم نهادهایی مانند این ممکن است برای ارتش ما مناسب نباشند. جانبازان وقت ما را تلف نمی کنند. ما راکت زندگی نمی کنیم. ما رشد می کنیم. در قانون، قوانین و مقررات همواره در حال تغییر هستند. شغلی که نمی‌خواهد راهنماها،
کتابچه‌های راهنما و خود موجودیت را تکامل دهد. فقط یک نهاد نوآورانه نیست که در تمام کارهایشان برای برتری تلاش کند. تلاش نظامی برای تعالی کهنه سربازان ما همیشه در حال تکامل، رشد و بهبود هستند. ما به کاری نیاز داریم که دارای مقادیر مشابه باشد. تفکر انتقادی. ارتش در توانایی خود برای تجزیه و تحلیل و ارزیابی اطلاعات پیچیده در بازه‌های زمانی محدود برای تصمیم‌گیری مؤثر برتری دارد. کهنه‌کاران اغلب مفروضات را زیر سوال می‌برند، داده‌های جدید را بررسی می‌کنند، مطلع می‌مانند و دیدگاه‌های متفاوتی را برای شکل‌گیری راه‌های نوآورانه جدید برای حفظ فرآیندها در نظر می‌گیرند. نظامیان بر اساس حقایق و داده‌ها نظرات منطقی و آگاهانه می‌دهند. ارتش تجربه رهبری به دست می‌آورد که به آنها اجازه می‌دهد تا به طور مؤثر مهارت‌های تفکر انتقادی را حفظ کنند که برای حل مشکلات پیچیده، برقراری ارتباط مؤثر با دیگران و تصمیم گیری صحیح ضروری است. نظامیان حداکثر در هر شغلی خوب عمل می‌کنند، زیرا می‌توانند ایده‌ها یا اطلاعات پیچیده را به مفاهیم کوچکتر و ساده‌تر تقسیم کنند تا بهترین نحو موضوع مورد نظر را درک کنند. نظامی اعتبار و مرتبط بودن شواهد، استدلال‌ها و منابع اطلاعاتی را زمانی که برای تصمیم گیری درست آماده می‌شود، ارزیابی می‌کند. تلاش نظامی برای نتیجه گیری منطقی به جای نتیجه گیری احساسی. بر اساس توجه آنها به جزئیات، آنها در شناسایی الگوهای موجود در داده‌ها یا شرایط عالی هستند. هنگامی که آنها به طور مؤثر تصمیم و مسیری را به پیش میبرند، آموزش میبینند که با وضوح و اختصار استراتژیک، ایده‌ها، استدلال‌ها، یافته‌ها و تصمیم‌های خود را به طور مؤثر با مقامات سطح بالا ارتباط برقرار کنند. نظامیان می‌توانند موقعیت‌های پیچیده را هدایت کنند و تصمیمات آگاهانه بگیرند که به آنها امکان می‌دهد در هر نهادی دارایی باشند. مهارت‌های ارتباطی. خدمت سربازی شامل مسئولیت بالایی در شروع خدمت است. افراد تجربه عملی در موقعیت‌های مخاطره‌آمیز بالا را در تعامل با مقامات عالی رتبه کسب می‌کنند. بر این اساس به راحتی می‌توان دید که چگونه آنها با ارتباط مؤثر برتری می‌یابند تا شامل گوش دادن فعال، انتقال دقیق اطلاعات و سپس پاسخ مناسب به نیازهای دیگران به طور مختصر و شفاف باشند. مهارت‌های ارتباطی هم از نظر شخصی و هم از نظر حرفه‌ای ضروری است. روابط قوی را تقویت می‌کند، درگیری‌ها را حل می‌کند، شرایط اضطراری را حل می‌کند و به نتایج می‌رسد. نظامی در اینجا عالی است. نظامی با وضوح، مختصر، هوش هیجانی، بیان، کاهش ابهام و زبان بدن مؤثر ارتباط برقرار می‌کند. ارتش در شرایط اضطراری که دیگران از هم می‌پاشند یا شکست می‌خورند به خوبی پاسخ می‌دهند. نیروهای نظامی در لحظاتی که نیاز به تصمیم گیری سریع دارند بسیار توانمند هستند. نظامیان ظرفیت برقراری ارتباط مؤثر در این لحظات را دارند تا جان افراد را نجات دهند و تأثیرات را در لحظاتی که بیشترین اهمیت را دارد به حداقل برسانند. در مواقع اضطراری، ارتش چک‌های ایمنی و جلسات ارزیابی ریسک را برای شفافسازی اطلاعات مهم انجام می‌دهد تا اطمینان حاصل شود که همه آماده انجام وظایف خود هستند. ارتش امنیت و رفاه همه را تضمین می‌کند. نظامی از حروف اختصاری اجتناب کنید
و در صورت لزوم از زبان مشترک استفاده کنید. ارتش تلاش می‌کند همیشه پیشرفت کند. ارتش با دادن و دریافت بازخورد سازنده روابط قوی‌تری ایجاد می‌کند. نظامی دیدگاه‌های دیگران را در نظر می‌گیرد و موضوعات حساس را با درک و فهم ارتباط برقرار می‌کند. ما با آگاهی از زبان بدن و حالات چهره ارتباط برقرار می‌کنیم. کارتیمی می‌تواند باعث به حقیقت پیوستن رویا شود. کار گروهی برای ظرفیت سازمان برای دستیابی به مأموریت و به دست آوردن نتایج عالی با افزایش بهره وری، بهبود روحیه و نتایج بهتر ضروری است. کهنه سربازان اهمیت کار گروهی را درک می‌کنند. سربازی در تمام مدت خدمت خود در تیم‌هایی در محیط‌های دارای ریسک بالا خدمت می‌کنند. نظامیان محترم هستند، از تنوع قدردانی می‌کنند و به خوبی با دیگران همکاری می‌کنند. نظامی اقدامات عینی و بی‌طرفانه انجام دهد. نظامی به طور مؤثر و ایثارگرانه با دیگران برای انجام مأموریت به خوبی کار می‌کند. ارتش به خوبی با دیگران برای رسیدن به یک هدف مشترک همکاری می‌کند. نظامی متوجه نقاط قوه و ضعف دیگران است. نظامی تیم بسازید و نقش رهبری و پیروی را به خوبی در درون تیم دنبال کنید. نیروهای نظامی تیم‌های قوی را حفظ می‌کنند و در صورت نیاز برای انجام اقدامات حل تعارض وارد عمل می‌شوند. ارتش مسئولیت نقش و اقدامات خود را حفظ می‌کند و با شرایط متغیر در تیم سازگار می‌شود. نظامیان نقاط قوت و ضعف همه آنها را درک می‌کنند، از جمله خودشان، به منظور اطمینان از مؤثرترین اقدامات برای همه افراد و گروه‌ها. ارتش راه حلی برای مشکلات پیدا می‌کند، اعتماد را در تیم افزایش می‌دهد و دیدگاه‌ها و احساسات دیگران را تشخیص می‌دهد. سخت کوشی و فداکاری. ارتش در تمام کارهایی که انجام می‌دهند مظهر سخت کوشی و فداکاری است. نظامی هرگز تسلیم نشوید. سربازی فراتر از آن است که معمولاً زمان بیشتری را صرف انجام نه تنها یک کار، بلکه برای انجام کامل آن وظیفه می‌کنند. نظامیان با انضباط و پشتکار وارد عمل شوند. ارتش انعطاف پذیر است که به آنها اجازه می‌دهد ساعت‌های طولانی‌تری کار کنند و با ظرفیت بالاتر نسبت به غیرنظامیان عادی کار کنند. نظامیان مرتباً درخواست کار بیشتر می‌کنند و از دیگران می‌خواهند که آنها را به چالش بکشند. نظامیان به راحتی خسته می‌شوند. انجام وظایف نظامی ممکن است برای آنها آسان‌تر باشد، زیرا آنها به انجام در چنین سطح بالایی تا حد امکان نزدیک به کمال عادت دارند. ارتش در تمام کارهایشان برای برتری تلاش می‌کنند. آنها در هر کاری که انجام می‌دهند خود را به حد خود می‌کشانند. ارتش برای کمک به افراد در توسعه مهارت‌ها، ایجاد انعطاف پذیری و دستیابی به اهداف خود تلاش می‌کند. نظامیان نیز به همین ترتیب به اهداف خود اختصاص دارند. با وجود موانع یا ناکامی‌ها، فداکاری نظامی برای انجام امور مهم برای آنها و مأموریتشان انجام می‌شود. درک نظامی پیشرفت به زمان، تلاش مداوم و پشتکار نیاز دارد اگر بخواهند به تأثیرات معناداری دست یابند. مهارت‌های حل تعارض و مذاکره. نظامیان مهارت‌های مذاکره برتری دارند، زیرا اغلب آموزش و دوره‌های حرفه‌ای را برای بهبود این مهارت‌ها دریافت می‌کنند.
ارتش به دنبال زمینه‌های مشترک و توافقات متقابل سودمند بین طرفین با منافع، نیازها یا دیدگاه‌های مختلف است. نظامیان بیان می‌کنند، با وضوح ارتباط برقرار می‌کنند و اغلب به طور متقاعد کننده موضع خود را بیان می‌کنند و همچنین خواسته‌ها و نگرانی‌های طرف مقابل را درک می‌کنند. ارتش با پرسیدن سوالات، گوش دادن فعالانه و درک همه طرف‌های درگیر، ظرفیت بهبود یافته را برای مذاکره به دست می‌آورد. هنگامی که این درک وجود داشت، نظامیان وضعیت را ارزیابی می‌کنند و سپس موضع و نگرانی‌های خود را روشن می‌کنند. هنگامی که موانع و مخالفت‌ها وجود دارد، نظامیان خارج از چارچوب فکر می‌کنند و راه حل‌های جایگزین را برای برآوردن نیازهای هر دو طرف و انجام مأموریت جستجو می‌کنند. نظامیان احساسات خود و دیگران را به خوبی در شرایط سخت مدیریت می‌کنند. نظامیان برای ایجاد روابط مثبت با دیگران و حفظ تعاملات محترمانه بدون توجه به هر گونه اختلاف نظر نسبت به موقعیت دیگران تلاش می‌کنند. ارتشی‌ها به عنوان قاطع شناخته می‌شوند، به خصوص وقتی می‌بینند که نیاز به دفاع از آنچه درست است، صرف نظر از اینکه این ادعا ممکن است چه رنجی برای آنها داشته باشد دارند. نظامی شامل مهارت‌های رهبری قوی با شفاف، مختصر، به خوبی بیان شده، محترمانه و همچنین درک ارتباطات متمرکز است. نظامیان برای درک بهتر دیدگاه دیگران سوال می‌پرسند. ارتش با شناسایی و رسیدگی به مسائل اساسی که باعث درگیری می‌شود، راه حل‌های مسالمت آمیز و قابل قبول برای اختلافات پیدا می‌کند. ارتش راههایی برای حل مسائل و کاهش موانع به منظور دستیابی به بهترین نتایج پیدا می‌کند. حل مؤثر تعارض می‌تواند منجر به روابط قوی‌تر، افزایش اعتماد و نتایج بهتر برای همه طرف‌های درگیر شود. صبوری، تمرین نظامی و ظرفیت صرف زمان لازم برای مقابله با درگیری‌ها. نظامی درگیری‌ها را به شیوهی سازنده و مثبت مدیریت و حل می‌کند. احترام. نظامیان مظهر ارزش‌های قوی هستند و در هر کاری که انجام می‌دهند محترم هستند. تصور کنید از طریق بوت کمپ بدون شخصیت محترمانه رنج میبرید. شما دیستروید. کاملا نابود شده. افرادی که از خود بیگانه میشوند و فکر میکنند که جانبازان محترم نیستند یا از سلسله فرماندهی پیروی نمیکنند، کسانی هستند که به دلیل بیزاری رقابتی صرفاً برای تحقیر، بیگانه کردن، بدنام کردن، تهمت زدن و در مجموع آبروی فرد را زیر پا می‌گذارند و این افراد اغلب برای هدفی بزرگتر تلاش می‌کنید تا به شغل خود از طریق پایان نادرست لطمه وارد کنید. واقعیت این است که شخصیت سرباز کهنه سرباز شما هم محترم است و هم بر زنجیره فرماندهی متمرکز است. واقعیت این است که خود شغل شما را آزار می‌دهد. آنها نمی‌خواهند وقتی همه چیز درست پیش می‌رود صحبت کنید. هنگام بروز مشکلات ایمنی صحبت کنید. وقتی اقدامات آنها غیرقانونی است صحبت می‌کنند. هنگامی که تبعیض یا آزار را مشاهده می‌کنید، صحبت کنید. واقعیت این است که جانبازان نظامی ما محترم هستند و به دلیل اخلاق و منش قوی خود صحبت خواهند کرد. آنها زمانی صحبت می‌کنند که هیچ کس دیگری این کار را نکند. آنها برای اصلاح اشتباهات رنج خواهند برد در حالی که دیگران این کار را نمی کنند.
جنگ نظامی برای عدالت و به خطر انداختن جان خود برای برابری. نمیتوان به درستی شخصیت بی احترامی و متمرکز بر زنجیره فرماندهی شما را استدلال کرد. در خون شماست. شما از طریق تجربه زیاد اهمیت تنوع را آموختید. اهمیت دنبال کردن زنجیره فرمان. اهمیت قدردانی از همه دیدگاه‌ها. اهمیت انجام اقدامات با احترام و مراقبت. نظامیان همه دیدگاه‌ها و حقایق را در نظر می‌گیرند، اقدامات شرافتمندانه انجام می‌دهند، با دیگران خوب رفتار می‌کنند و به شدت فداکار هستند. نظامیان نیازهای دیگران را مقدم بر نیازهای خود می‌دانند. نظامی با دیگران با مهربانی، همدلی و وقار بدون توجه به پیشینه، عقاید یا رتبه آنها رفتار می‌کند. این چیزیه که ما هستیم. ما با مثال رهبری می‌کنیم. تقریباً غیر ممکن است که ما را به شکل دیگری به تصویر بکشید و اگر سعی کنید این چیزهای زیادی در مورد شما به ما می‌گوید. افرادی که شما را تحقیر می‌کنند، آنها افراد خوبی نیستند. شاید شغل جدیدی را در نظر بگیرید و اطراف خود را با افراد بهتر احاطه کنید. نظامیان مراقب گفتار و اعمال خود هستند. نظامی از صدمه زدن یا توهین به دیگران اجتناب کنید. نظامیان از تنوع قدردانی می‌کنند و نقاط قوت دیگران را می‌شناسند. ما نیز متوجه نقاط ضعف آنها می‌شویم، فقط معمولاً این اطلاعات را برای خود نگه می‌داریم. نظامیان محترم با مهارت‌های گوش دادن فعال قوی، درک بسیار و ذهن باز هستند. نظامیان اهل قضاوت و انتقاد سریع از دیگران نیستند، در عوض از یادگیری از دیگران لذت می‌برند. این اشتیاق به یادگیری به ما کمک می‌کند تا در هر کاری که انجام می‌دهیم برتر باشیم. ارتش روابط مثبت ایجاد می‌کند و محیط‌های هماهنگ و فراگیر ایجاد می‌کند که به طور مشابه در سطح بالایی عمل می‌کند. به همین دلیل است که ما برای هر کارفرمایی بسیار قیمتی هستیم. شرافت و صداقت. نظامیان با تمرکز زیاد بر اینکه هرگز بر شرافت یا صداقت آنها تأثیر نگذارند، به موفقیت میرسند. نظامیان کار درست را انجام میدهند حتی وقتی میدانند که در حال تماشا هستند. ارتش اغلب قابل اعتمادترین و متمرکزترین کارمند در بین هر کارمندی است. احساس بالای شخصیت نظامی با توجه زیاد به جزئیات و تمرکز بر پیچیدگی‌های ارزش‌های انسانی، باورها، تعهدات و تعهد به مأموریت به دست می‌آید. نظامی تجسم اقدامات فداکارانه برای کمک به دیگران و رسیدن به مأموریت قبل از همه نیازهای دیگر است. دیگران اول هستند. برای دیگران رنج میبرند. آنها برای مأموریت رنج میبرند. نظامیان استانداردهای بالایی برای شخصیت، اعمال، شرافت، صداقت و فداکاری یک فرد برای مأموریت دارند. این موارد الزامی است نه اختیاری. نظامیان خود را به استانداردهای بالاتری نگاه می‌دارند و استانداردهای رفتاری بالاتری را در بر می‌گیرند. نظامیان دارای اصول اخلاقی و استانداردهای رفتاری بالایی هستند. نظامیان صادق و دارای اصول اخلاقی قوی هستند. نظامیان به قول خود وفادار هستند و اقدامات قابل اعتمادی را برای انجام تمام آنچه گفته‌اند انجام خواهند داد.
نظامیان شجاع، وفادار و متعهد به انجام کار درست حتی در مواجهه با مشکلات هستند. حتی زمانی که انجام کار درست باعث رنج و انتقام گیری آنها از سوی کارفرما شود. ما مردم را خوب می‌خوانیم. ما سرپرستان و اخلاق سازمان را به خوبی درک می‌کنیم. اگر ناراحت هستیم قطعاً دلیل موجهی دارد. اگر چیزی ناامن، غیرقانونی یا نامناسب پیدا کنیم شما می‌دانید که چیزی در واقع اشتباه است. این به این دلیل است که ما در زندگی رنج‌های زیادی کشیده‌ایم. ما محدودیت‌های بالایی داریم. مرزهای بالا. وقتی ما صحبت می‌کنیم می‌دانید که موضوع به اندازه کافی جدی است که آن را تضمین می‌کند. طبیعتاً ما بیش از هر کس دیگری رنج را با انعطاف پذیری تجسم خواهیم کرد. ما فقط زمانی صحبت می‌کنیم که اعمال، کلمات و رفتارها از مرز عبور کنند و خیلی شدید شوند. ما باهوش هستیم وقتی شواهد آشکار باشد حرف می‌زنیم. اگر سازمان شما فاقد شرافت یا صداقت است، ممکن است زمان کار جدید فرا رسیده باشد. نظامیان صادقانه حقیقت را با ارائه همدلانه و دقیق میگویند تا درگیری و پیامدهای منفی را کاهش دهند. نظامیان در اعمال و تصمیمات خود شفاف و صادق هستند. نظامیان قابل اعتماد و متعهد به انجام آنچه درست است، حتی اگر دشوار یا نامحبوب باشد، هستند. شرافت و صداقت ارتش به آنها کمک می کند تا بهترین رهبران باشند، زیرا اغلب می توانند در ایجاد اعتماد، ایجاد اعتبار و جلب احترام دیگران برتری داشته باشند. نظامیان تعهد خود را به اخلاق نشان می دهند که اعتماد و تحسین دیگران را بیشتر می کند. هم در محیط‌های شخصی و هم در محیط‌های حرفه‌ای شرافت و صداقت ما به ما کمک می کند تا در بیشتر کارهایی که انجام می دهیم خود را به عنوان رهبر و الگو معرفی کنیم. ما همیشه در تلاش هستیم تا فداکارانه به دنیای اطرافمان خدمت کنیم. از خود گذشته. نظامیان فداکارانه نیازها و رفاه دیگران را بر نیازهای خود مقدم می‌دارند. نظامیان با فداکاری‌های روزانه از خودگذشتگی مأموریت را مقدم بر سلامتی خود قرار می‌دهند تا به هدفی بزرگتر کمک کنند. سربازی فداکارانه تجسم همدلی، شفقت و نگرانی عمیق برای کمک به دیگران است. ارتش همیشه در تلاش است تا به دیگران کمک کند و دنیا را به مکانی بهتر تبدیل کند. نظامیان برای نجات دیگران و بهبود دنیای اطرافشان بی‌نهایت رنج خواهند برد. نظامیان با احساس وظیفه، نوع دوستی و یک کد اخلاقی قوی هدایت می‌شوند. نظامیان سریعتر از اطرافیانشان سخت کار می‌کنند. ارتش در تمام کارهایی که انجام می‌دهند فراتر از آن هستند. نظامیان به سرعت زمان، منابع، پول و تخصص خود را برای کمک به سایر نیازمندان داوطلب می‌کنند. نظامیان توجه زیادی به جزئیات دارند، اما به شدت تصویر بزرگ را نیز می‌بینند. ارتش به طور مؤثر به اهداف بزرگ خود دست می‌یابد، زیرا آنها همیشه اقدامات خود را برای رسیدن به هدف مأموریت مشترک تکمیل می‌کنند. نظامیان در هر کاری که انجام می‌دهند دارای شخصیت قوی و از خودگذشتگی هستند. ارتش اغلب به عنوان یک نیروی نجیب با فضیلت و قدرتمند برای خیر در جهان مورد تحسین قرار می‌گیرد. نظامیان اغلب آنقدر فداکار برای دیگران و مأموریت هستند که اغلب در مراقبت از خود کوتاهی می‌کنند.
ما زمانی بهترین کار را انجام می دهیم که بتوانیم از خودگذشتگی در سطح بالای خود کار کنیم، اما مدیران ما اطمینان می دهند که ما از خودتان مراقبت می کنیم و همچنین استراحت می کنیم. من بیشتر دوران کاری خود را 84 ساعت در هفته، 24 ساعت در هفته نظامی کار کردم و در طول روز کاری خود استراحت نکردم. اغلب زمانی است که مطمئن می شوم استراحت می کنم، اما این معمولاً زمانی اتفاق می افتد که کارفرمای من کارفرمای خوبی نیست. زمانی که محیط کار سمی است، بیشتر برای استراحت ارزش قائل هستم و برای بهبودی از آن به این استراحت و زمان نیاز دارم. به همین دلیل است که سازمان‌های زیادی وجود دارند که تلاش می‌کنند تا از ارتش و جانبازان حمایت جسمی و روحی در تمام طول عمرشان ارائه کنند. این سازمان‌ها می‌دانند که نظامیان و کهنه سربازان همیشه از مراقبت از خود غافل هستند. ما برای دیگران خیلی کار می‌کنیم، برای دیگران خیلی فداکاری می‌کنیم، در هر کاری که انجام می‌دهیم فراتر از آن عمل می‌کنیم. بنابراین بدون این سازمان‌ها ممکن است هرگز کسی نداشته باشیم که به ما کمک کند. به کسی نیاز داریم که مراقب سلامتی ما باشد. ما فقط زمانی می‌توانیم برای دیگران بدهیم و انجام دهیم که حالمان خوب باشد. سازمان‌هایی که به طور گرانبها از ما مراقبت می‌کنند به ما کمک می‌کنند تا بیشتر به دنیای اطراف خود کمک کنیم. نظامی ارزش‌ها و شخصیت نظامی را برای همیشه برای زندگی تجسم می‌بخشد. ما در هر کاری که انجام می‌دهیم مستعد موفقیت بیش از حد هستیم، که همچنین می‌تواند باعث رنج عاطفی مادام العمر ناشی از این استانداردهای بالا شود. ما باید به یاد داشته باشیم که در زندگی نیز مراقب سلامتی و شادی خود باشیم. ما نباید همیشه آن را قربانی کنیم. برای ایجاد تأثیر مثبت بر دنیای اطرافتان باید تعادلی بین فداکاری ایثارگرانه و مراقبت از خود پیدا کرد. با این وجود سازمان‌ها قطعاً می‌توانند از این افراد به عنوان دارایی‌های بزرگ با دستاوردهای قابل اندازه‌گیری برای اهداف و مأموریت‌های خود بهره برداری کنند. شجاعت و شجاعت. ارتش در سختی یخ نمی‌زند. مبارزه نظامی با ترس، خطر، درد، عدم اطمینان، چالش‌ها و ناملایمات با اطمینان و قاطعیت. نظامیان با غلبه بر موانع، خطرات و چالش‌ها با توجه زیاد به جزئیات در انجام مأموریت موفق می‌شوند. نظامیان جرأت دارند برای آنچه درست است بایستند، در حالی که دیگران این کار را نمی‌کنند. دیگران از انتقاد و تلافی اجتناب می‌کنند، اما ارتش شادی و رفاه خود را فدای خیر عمومی می‌کند. نظامیان حتی در مواجهه با مخالفت‌ها آنچه را که درست است انجام می‌دهند. سربازی شجاعانه در مصیبت برای رسیدن به هدف مشترک فداکاری کنید. افراد شجاع اغلب به دلیل انعطاف پذیری، عزم راسخ و تمایل به اقدام در حالی که دیگران انجام نمی‌دهند مورد تحسین قرار می‌گیرند. اقدامات نظامی حتی زمانی که انجام این کار ممکن است باعث رنج یا آسیب نابجای آنها شود. مقابله نظامی با خطر، تهدید یا آسیب فیزیکی با شجاعت. ارتش با خطرات جسمی و عاطفی مواجه است. اما برای حفاظت از منابع، اموال، مردم و جهان پیرامون خود اقدام قاطعی انجام دهید. ارتش در هر کاری که انجام می‌دهد مظهر قهرمانی است. نظامیان به دلایل خوبی به عنوان نجیب و با فضیلت تحسین می‌شوند.
شجاعت و شجاعت نظامی به ما کمک می کند تا به غیر ممکنها برسیم در حالی که دیگران نمی توانند. نظامی می داند که برای رسیدن به برتری چه چیزی لازم است. نظامیان شجاعانه برای دستیابی به کمال، تعالی و موفقیت در همه کارهایشان تلاش می کنند. حتی زمانی که این سطح بالای موفقیت غیر ممکن تلقی شود. نظامیان با ترس‌های خود روبرو می‌شوند و ریسک‌های حساب شده را می‌پذیرند. نظامی اقدامات دقیق انجام دهد. نظامیان انعطاف پذیر، بسیار ماهر، باهوش ارتباط برقرار می‌کنند و قادر به غلبه بر موانعی هستند که دیگران آن را غیر ممکن می‌دانند. مهمتر از همه ما شخصیت خود را در سفر برای رسیدن به این اهداف قربانی نمی‌کنیم. شجاعت و شجاعت بخش مهمی از رهبری است که برای موفقیت هر سازمانی بسیار مهم است. بدون این ویژگی‌ها و توانایی انجام عمل در زمانی که دیگران جرأت نمی‌کنند، به ارتش اجازه می‌دهد تا با فداکاری دنیای اطراف خود را به گونه‌ای بهبود بخشد که دیگران نمی‌توانند تصور کنند. ارتش به طور فعال مناطقی را برای بهبود می‌بیند، سپس اقدامات دقیقی برای رشد انجام می‌دهد. با ما می‌توانید به هر هدفی برسید. با ما شما می‌توانید به هر محدودیت درک شده دست پیدا کنید. مهارت‌های فنی. در حالی که ما مهارت‌های فنی زیادی را در خدمت به دست می‌آوریم، نقاط قوت اجتماعی بیشترین تأثیر را بر موفقیت و درآمد شما در زندگی شما در خارج از ارتش خواهد گذاشت. هوش هیجانی شما موفقیت شما را در خارج تعریف می‌کند. به شما دستمزد بالاتری خواهد داد. به شما پیشنهادهای شغلی می‌دهد. یک چیز جدید مورد نیاز برای کسب موفقیت در زندگی است. همانطور که گفته شد، مشاغلی را در نقاط قوت خود بیابید که از مهارت‌های فنی شما در مدیریت لوجستیک، فناوری اطلاعات، مهندسی، مراقبت‌های بهداشتی و غیره استفاده می‌کند. ساخت رزومه و مصاحبه. اگر می‌خواهید در حرفه و زندگی خود برتر باشید، مطمئن باشید که به تجسم همه این چیزهای شگفت انگیزی که شما را به آنچه هستید ادامه می‌دهید. برای یافتن یک کارفرما و شبکه اجتماعی از افراد با ارزش‌ها و شخصیت‌های مشابه تلاش کنید. به دنبال تعالی باشید و تمام تلاش خود را برای کمک به دنیای اطراف خود از خودگذشتگی انجام دهید. شما می توانید کارهایی را انجام دهید که دیگران نمی توانند. استعدادهای خود را هدر ندهید. بیشتر کار کن. بیشتر باش. اکسل بیشتر. مردم شخصیت و ارزش شما را خواهند دید. کسانی که نمی توانند ارزش شما را ببینند به سادگی در زندگی شما نیستند، زیرا نیروهای برتر شما را با کسانی احاطه کرده اند که شایسته خدمات فداکارانه شما هستند. نقاط قوت خود را بشناسید. درک این نکته مهم است که شما یک دارایی برای هر کارفرمایی هستید. شما باید این ویژگی ها را در رزومه و مصاحبه های خود بگنجانید. بدانید که لازم نیست این موارد را در مورد خودتان توضیح دهید. به سادگی همه را مجسم کنید و ارزش خود را بدانید. نقاط قوت خود را برجسته کنید و مهارت‌های نرم شرح داده شده در بالا را در رزومه خود فهرست کنید و در مصاحبه‌های شغلی در زمانی که فرصت اجازه داد آنها را مطرح کنید. هدف این مقاله این است که به شما کمک کند ارزش خود را درک کنید، اما همچنین به سازمان‌ها کمک کند که ما را نیز درک کنند.
بسیاری از کارفرمایان، سازمان‌ها و جوامع ارزش مهارت‌ها و تجربیات کهنه سربازان را می‌شناسند و فعالانه به دنبال جذب و حمایت از آنها هستند. کتاب عالی درباره قلب قدرت نیروی دریایی مهر. اگر به دنبال کتابی بی‌ارزش هستید، این کتاب را که توسط یکی از دوستان نیروی دریایی نوشته شده است، بررسی کنید.